خدایا این از جون من چی میخواد؟ دیوونم کرده. الو. کجایی جون دلم؟ الان به زنگامم جواب نمیدی؟ چون همیشه بد موقع زنگ میزنی. فقط من یکیم که همیشه بهت زنگ میزنم و تو ناراحت میشی. بگو چی کار داری؟ جیب این فقیر خالیه و به بانکش مراجعه کرده. واسه همین یه کاری کن جناب. تا کی با این یه قرون دوزار منو بازی میدی؟ منظور یکم خجالت بکش. چقدر پول بهت دادم؟ چقدر وسایل دادم؟ همشو فراموش کردی؟ تازه این روزا خودمم دستم خیلی تنگی و پول ندارم. خیلی دستم خالیه. شهرزاد بهم اصلا پول نمیده. پول هر چقدر باشه بازم کمه. چه کسی بهتر از تو اینو میدونه؟ حالا تو واسم اینجوری مظلوم نمایی نکن. تا آخرین امید این زندگیمی. بریم یه جایی نهار بخوریم و بعد هرچی که خواستی دور سرت بچرخون و صدقه بده. منصور دارم راستشو میگم. هیچی توی دست و بالم پول نیست. هرچی پول بود خواهر و برادر گذاشتنش توی بانک. من خودمم واقعا نمیدونم باید چی کار کنم. تو اینطور پس طلا رو بده. صدقه یه سرت فکر کن و تموم بلا ازت دور میشه. فقیر از ته دل دعات میکنه. طلا ملا پیش من نیست. گفتم که همشو گذاشته تو بانک. تو دیگه چه آدم پیله‌ای هستی؟ ول کن. حالا اگه شهرزاد بهم پول داد خودم بهت زنگ میزنم باشه؟ تو زنگ نزن. ببینیم زود زنگ بزن. منصورت مدت زیاد با جیب خالی گشتن عادت نداره. خدافظ.